سرآغاز مدتی این مثنوی تأخیر شد مهلتی بایست تا خون شیر شد تا نزاید بخت تو فرزند نو خون نگردد شیر شیرین خوشنو چون ضیاء الحق حسام الدین انان باز گردانید ز اوج آسمان چون به معراج حقایق رفته بود بی بهارش قنچه ها نشکفته بود چون ز دریا سوی ساحل بازگشت چنگ شعر مثنوی با ساز گشت مثنوی که صیقل ارواح بود بازگشتش روز استفتاح بود مطلع تاریخ این سودا و سود سال اندر 662 بود بلبلی زینجا برفت و بازگشت بهر سید این معانی بازگشت ساعد شه مسکن این باز باد تا ابد بر خلق این در باز باد آفت این در هوا و شهبت است ورنه اینجا شربت اندر شربت است این دهان بربند تا بینی عیان چشم بند آن جهان حلق و دهان چشم بند آن جهان حلق و دهان ای دهان تو خود دهانه دوزخی و جهان تو بر مثال برزخی نور باقی پهلوی دنیای دون شیر صافی پهلوی جوهای خون چون در او گامی زنی بی احتیاط شیر تو خون می شود از اختلاط یک قدم زد آدم اندر ذوق نفس شد فراق صدر جنت طوق نفس همچو دیو از وی فرشته می گریخت بهر نانی چند آب چشم ریخت گرچه یک مو بود گنه کو جسته بود لیک آن مو در دو دیده رسته بود بود آدم دیده نور قدیم موی در دیده بود کوه عظیم گر در آن آدم بکردی مشورت در پشیمانی نگفتی معذرت زان که با عقلی چو عقلی جفت شد مانع بدفعلی و بدگفت شد نفس با نفس دگر چون یار شد عقل جزوی آبتل و بیکار شد چون ز تنهایی تو نومیدی شوی زیر سایه یار خورشیدی شوی رو به جو یار خداوی را تو زود چون چنان کردی خدا یار تو بود آن که در خلوت نظر بردوخته است آخر آن را هم زیار آموخته است خلوت از اغیار باید نه زیار پوستین بهر دی آمد نه بهار عقل با عقل دگر دو تا شود نور افسون گشت و ره پیدا شود نفس با نفس دگر خندان شود ظلمت افزون گشت و ره پنهان شود یار چشم توست ای مرد شکار از خس و خاشاک او را پاک دار هین به جاروب زبان گردی مکن چشم را از خس رهاوردی مکن چون که مؤمن آینه مؤمن بود روی او زالودگی ایمن بود یار آینه است جان را در حزن در رخ آینه جان دم مزن در رخ آینه جان دم مزن تا نپوشد روی خود را در دمت دم فرو خوردن بباید هر دمت کم ز خاکی چون که خاکی یار یافت
از بهاری صد هزار انوار یافت. آن درختی کو شود با یار جفت، از هوای خوش ز سر تا پا شکفت. در خزان چون دید او یار خلاف، در کشید او رو و سر زیر لحاف. گفت یار بد بلا آشفتن است، چون که او آمد طریقم خفتن است. پس بخسبم باشم از اصحاب کهف، بهز دقیانوس باشد خواب کهف. یغزشان مصروف دقیانوس بود، خوابشان سرمایه ناموس بود. خواب بیداریست چون بابدانش است، وای بیداری که با نابدان نشست. چون که زاغان خیمه بر بهمن زدند، بلبلان پنهان شدند و تن زدند. زان که بی گلزار بلبل خاموش است، غیبت خورشید بیداری کش است. آفتابا ترک این گلشن کنی، تا که تحت الارض را روشن کنی. آفتاب معرفت را نقل نیست، مشرق او غیر جان و عقل نیست. خاصه خورشید کمالی کان سریست، روز و شب کردار او روشنگری است. مطلع شمس آیگر اسکندری، بعد از آن هر جا روی نیکوفری. بعد از آن هر جا روی مشرق شود، شرق ها بر مغربت عاشق شود. حس خفاشت سوی مغرب دوان، حس در پاشت سوی مشرق روان. راه حس راه خران است ای سوار، ای خران را تو مزاحم شرم دار. پنج حسی هست جز این پنج حس، آن چو زر سرخ و این حس ها چو مس. اندر آن بازار کیشان ماهرند، حس مس را چون حس زر کی خرند. حس ابدان قوت ظلمت می خورد، حس جان از آفتابی می چرد. ای ببرده رخت حس ها سوی غیب، دست چون موسی برون آور ز جیب. ای صفاتت آفتاب معرفت، و آفتاب چرخ بند یک صفت. گاه خورشید و گهی دریا شوی، گاه کوه قاف و گه عنقا شوی. تو نه این باشی نه آن در ذات خیش، ای فزون از وهم ها و از بیش بیش. روح با علم است و با عقل است یار، روح را باب تازی و ترکی چه کار. از تو ای بی نقش با چندین صور، هم مشبه هم موحد خیر سر. گه مشبه را موحد می کند، گه موحد را صور ره می زند. گه تو را گوید زمستی بلحسن، یا صغیر السن یا رطب البدن. گاه نقش خیش ویران می کند، از پی تنزیه جانان می کند. چشم حس را هست مذهب اعتزال، دیده عقل است سنی در وصال. سخره حسند اهل اعتزال، خیش را سنی نمایند از زلال. هر که در حس ماند او معتزلی است، گرچه گوید سنیم از جاهلی است. هر که بیرون شد ز حس سنی وی است، اهل بینش چشم عقل خوشپی است. گر بدیدی حس حیوان شاه را، پس بدیدی گاو و خر الله را. گر نبودی حس دیگر مر تو را، جز حس حیوان ز بیرون هوا. پس بنی آدم مکرم کی بودی،
کی به حس مشترک محرم شدی؟ نامصور یا مصور گفتنت باطل آمد بیز صورت رستنت. نامصور یا مصور پیش اوست، کو همه مغز است و بیرون شو ز پوست. گر تو کوری نیست بر اعما حرج، ورنه رو که صبر مفتاح الفرج. پرده های دیده را داروی صبر، هم بسوزد هم بسازد شرح صدر. آینه دل چون شود صافی و پاک، نقش ها بینی برون از آب و خاک. هم ببینی نقش و هم نقاش را، فرش دولت را و هم فراش را. چون خلیل آمد خیال یار من، صورتش بت معنی او بت شکن. شکر یزدان را که چون شد او پدید، در خیالش جان خیال خود بدید. خاک درگاهت دلم را می فریفت، خاک بر وی کوز خاکت می شکیفت. گفتم ار خوبم پذیرم این از او، ورنه خود خندید بر من زشت رو. چاره آن باشد که خود را بنگرم، ورنه او خندد مرا من کی خرم. او جمیل است و محب و للجمال، کی جوان نو گزیند پیر زال. خوب خوبی را کند جذب این بدان، طیبات و طیبین بر وی بخوان. در جهان هر چیز چیزی جذب کرد، گرم گرمی را کشید و سرد سرد. قسم باطل باطلان را می کشند، باقیان از باقیان هم سرخوشند. ناریان مر ناریان را جاذبند، نوریان مر نوریان را طالبند. چشم چون بستی تو را تاسه گرفت، نور چشم از نور روزن کی شگفت. تاسه تو جذب نور چشم بود، تا بپیوندد به نور روز زود. چشم چون بستی تو را تاسه گرفت، نور چشم از نور روزن کی شکفت. تاسه تو جذب نور چشم بود، تا بپیوندد به نور روز زود. چشم باوزر تاسه گیرد مر تو را، دان که چشم دل ببستی برگشا. آن تقاضای دو چشم دلشناس، کو همی جوید زیای بی قیاس. چون فراق آن دو نور بی ثبات، تاسه آوردت گشادی چشمهات. پس فراق آن دو نور پایدار، تاسه می آرد مرا مران را پاس دار. پس فراق آن دو نور پایدار، تاسه می آرد مران را پاس دار. او چو می خواند مرا من بنگرم، لایق جذبم و یا بد پیکرم. گر لطیفی زشت را در پی کند، تسخری باشد که او بروی کند. کی ببینم روی خود را ای عجب، تا چه رنگم همچو روزم یا چو شب. نقش جان خیش می جستم بسی، هیچ می ننمود نقشم از کسی. گفتم آخر آینه از بهر چیست، تا بداند هر کسی کو چیست و کیست. آینه آهن برای پوست هاست، آینه سیمای جان سنگین بهاست. آینه جان نیست الا روی یار، روی آن یاری که باشد زاندیار. گفتم ای دل آینه کلی بجو، رو به دریا کار برناویت بجو. زین طلب بنده به کوی تو رسید،
درد مریم را به خرمابن کشید. دیده تو چون دلم را دیده شد، این دل نادیده غرق دیده شد. آینه کلی دیدم، آینه کلی تو را دیدم ابد. دیدم اندر چشم تو من نقش خط. گفتم آخر خیش را من یافتم، در دو چشمش راه روشن یافتم. گفت وهمم کان خیال توست هان، ذات خود را از خیال خود بدان. نقش من از چشم تو آواز داد، که منم تو، تو منی در اتحاد. کاندر این چشم منیر بی زوال، از حقایق راه کی یابد خیال. در دو چشم غیر من تو نقش خود، گر ببینی آن خیالی دان رد. زان که سرمه نیستی در می کشد، باده از تصویر شیطان می کشد. چشمشان خانه خیال است و عدم، نیستها را هست بیند لاجرم. چشم من چون سرمه دید از ذوالجلال، خانه هستی است نه خانه خیال. تا یکی مو باشد از تو پیش چشم، در خیالت گوهری باشد چو یشم. یشم را آنگه شناسی از گوهر، که از خیال خود کنی کلی عبر. یک حکایت بشنو ای گوهر شناس، تا بدانی تو عیان را از قیاس.